سلام سینه گیمای ترسناک اساتید سلاطین داشت بیا یه هدف خدایان بذاریم واسه خودمون الهه ها امسال کل گیمای ترسناک موجود در سطح اینترنت رو بازی کنیم. ببینید هر چی که یه چیز جدیده دنیا مثلشو نیه. ببین این گیم اسمش هست نایت پیپل، یعنی مردم شب. دوستان دوستان لایک کامنت ساب یادتون نره بریم تو ویدیو. A swindler got away with سویندلر با $25,000 $25,000 فرار کرده. فکر میکنم یه رفته توی یه جای ساختمون فراموش شده متروکه قایم شده. چند روز Days بعد later چند روز بعد بگو جسدش پیدا شده آره ولی سرش و پولا نبودن و ما تو نقش گوساله کلی هستیم دوباره. آره اومدیم توی اون بیلدینگ فراموش باز یه شده جای خراب شده. ما باید بریم فکر کنم اون $25,000 قطعا یکی دنبالمون نوشت فایندمانی. داشت دوست داری تو بازی کنی؟ نه تا کی میخوای یک تماشاگر باشی؟ یعنی مثلا تا زمانی که واقعا دیگه بازی ترسناک نکنیم. چرا میخوای اول این راه رو پایینیه رو برو ببینیم این دره چیه. اول بریم بالا چون من همیشه اول اون طبقه رو چک میکنم بعد میرم. آفرین. آخه خیلی تاریکه. آقا تو به عنوان یک کارگاه پلیس قبول کن یکم بیادبی. شب چرا باید برید؟ خب صبح چرا نمیری؟ اینجا چرا خاموش نبود؟ مشکلت با این قضیه چیه دوست من که خب چرا راه رو نرفتی طبقه بالا؟ خواهی کردم واقعیتشو گفتم به چرا اون چیه؟ یه چیزی ته راه رو شبیه یه جسده. هیچ وقت نرو اونجا. دارم میرم. میخوای دستگیره در رو امتحان کنی شاید واز شد. هیچی کار نمیکنه. قبول کن یکم کسخود. چرا انقدر تو در توه اینجا؟ این سگ مرده سگ دا آراجی کله آدم روشه. واش اینه که بعده بیناموس ریدم به خودش. آماده هستی الان واقعا بترسی؟ قبول کن یکم ترسناک کردی. بیا بش کله امیدوارم ماکت باشه. آره یس چرا قوه. بده من به جون ما بردار تو رو قرآن. آخیش چجوری برداشت؟ خودش برداشت. حالا این که آقا این یوز کردنش با ایه. من خب گوساله یه هم تو اف رو تست کن هم ایو تست کردم نمیدونست. قبول کن سگه رفته. قبول کن یکم بازیش ترسناک کردی. دیدی باید می اومدیم اینجا بعد تو به من گفتی چرا نرفتی پایین. کدوم اگه بدونه چرا قوه میره اونجا. قبول کن یکم فکر کنم دشمنمون اون هاپوه است. میشه بسه داشت ولی قبول کن یکم کمتر داریم میترسیم. بس اومد ریدم دستم ویبره چند کرد. تپش داری؟ نوشته داری به گاه میری. خیلی صدا بلنده اجازه بده ناموسن کر میشه. قبول کن یکم ترسیدی. نه واقعا داشت گوشم آسیب نه میگیره. قبول کنی در راست تو بابا این درها باز نمیشن. 35 تا در یه جاست چرا باید باز شه آخه؟ شاید یکیش باز شد. قبول کنین رو هم قبول کنی کرکره بی خودی اینجاست. الان چرا قوه چه تأثیری داره تو این گیم؟ داره دیگه نگاه. آره به چسبی به دیوار. آره از دور نگاه. چه بابا این بالا. باز من اومدم ریدم تو خودم. باز یکی منو دید جیغش در اومد کاش منم نداد. استماده این چه سرم نبود نبود. 15 سال پیش برداشت گفتم چیزی نبود. قبول کن یکم گنده بود. خب اون رفت راست تو چرا چپ رو نگاه میکنی؟ ببین اینا همش تیریکه داداشه من. معمولا وقتی این میره چپ میره راست تو باید بری چپ چون راست بومبست. هیچ وقت دنبال تومه نرو. بعد یه مدت عادت میکنی. یعنی $1 هم ما پیدا نکردیم حداقل دلمون خوش باشه بگیم پول پیدا کردیم. الان شما تاثیر چراغ قوه رو داری میبینی تو گیم؟ دارم نمیبینم. حداقل بدون چراغ قوه میرم. قبول کن تو این اتاق داش عاطفه مطمئنم. ببین این برداری جامپ اسکر سگی تکون نخوره. دیدی چه اتفاقی نیفت؟ دوست دارم یکم اینجا بیشتر باشه. چه مغزشه اون؟ آره هیچ وقت درک نمی‌کنم این مامورا واسه چی تنها پا میشن میرن مثلا توی این گیم ما. خب چون این سگه احیانا این سگه. آره داش این چشمای تکون میخوره نگاه کن. نفس میکشه. قبول کن باید اینجا بریم.
فکر کنم اینجا رو باید میرفتیم سمت راست داداشی. صدای نفسش خب، نکنه باید بریم چیز این پیدا آره. کنیم احتمالاً دیگه دست بی سرنوشت ما باید چرا بریم قوه و کروبار گره خورده دایی این جدیده. اگه سگ از این ور بیاد قاچه کونمونو گاز بگیره چی؟ داداش طوری بود یادت باشه همیشه هیچ وقت پشت تو نگاه سگ کردی علی داره میاد صداش داره نزدیک میشه. ببین وقتی گیم ران نداره یعنی نمیاد. اینا همش چیه؟ تریک. بذار اینو بخونیم ببینیم چی داره میگه راجع به این خونه. میگه a person از ها میگه کونش چی شده؟ یه چی راجع به سگا نوشته وایسا. members of Bender family. او میگه اعضای این خانواده میتونن تبدیل به سگ بشن. What؟ چه قبول کن اینجا $10,000 دیگه. قبول کن 5K دیگه برداریم اینجا رو ترک میکنیم. قبول کن تا اون 5K رو بهمون بده کونمون بارست. قراره هیچ وقت به اون 5K نرسیم. قراره واسه $5,000 سمت راست حس کردم صدا اومد. خارشیم. خب پدر سگ شوک مغزی عقلی کونی همه چی خوردم. وای قلب آجی قلبم درد گرفت واقعا. آی قلبم این تازه شروع داستان ماستایی. دره باز شده. این در باز بود تاریک بود ما نیومدیم. دره باز شده. $5,000 به نظر اگه اونو برداریم نه دیگه گفته بود بعد یه بادی هم پیدا کنیم دایی. خوبی Leave the building. گوه میخوری اینقدر Leave the صدا رو building. زیاد میکنی. من حتی نمیشنم تو چی داری. Leave the building. چی؟ The key in one of the Apartments on the second طبقه دومه. بیا بگیرش. قشنگ داره میگه بیا بخور. کلیدو میخواد. کلیدو میخواد. بیا اینجا. آره داشت ولی خوبه چون دشمنمون سگه. من صدای گیم کمه. قبول کن یه ذره صدا کمه. من چون دشمنمون هاپوه احساس ترس نمی‌کنم چون سگه دیگه. شما تا حالا پوزیشن داگی اومده. الان این داداشمون یه جامپ اسکر میزنه ما نمیترسیم از این چیزا. اینا خیلی لوسه واسه ما داداش. ما زیرزمینی هست. من واقعا نه هر وقت این عاطفه رو میبینم میرینم به خودم. عاطفه کلید اینجاست. فکر کردی اون کلیدو برداری همه چیز تمومه نه؟ همه چیز شروع میشه الان. همه چیز سازه شروع میشه. چی؟ کلیدو برداشتی؟ مطمئنن یقینا ما طبقه پایین اینجا هیچ اتفاقی نمیفته. نگران نباش. چرا تو راهرو اینجا جامپ اسکر این که کنترلش بودو گرفت این پوزیشن داگی که بهت میگفتم. بودویم علی یا علی برو نمیتونم. حتما باید 100 ثانیه وایسه کونش بذارم. کمک در سگش خیلی صدا بلنده. خب خیلی بلند میکنی صدا رو. شاید هیجان انگیز میشه ولی صدا سگ و گرگ و دستبیل. اینجا که دوربینو برمیگردونه میریم هیچ جا رو نمیبینیم دیگه. راست برم. راست اینجا. برو راست داره. اینجا کجا برم؟ برو شب آقا اصلا جا برو شب خب برو پایین جون دارم فرار میکنم. برو بابا خب گرفتم اون چک. کجا برم؟ چپ مستقیم. آره اینو برو. درا باز نمیشه. برو مستقیم برو. درا باز نمیشه. بله کار موکرت درسته داداش. نوکرتم. اصلا چرا قوه تو گیمه؟ این یه ذره نور واید خودت میدادی دیگه. احساس میکنم یه علی جان بودو. نمیدوه. علی جان یا علی. نمیدوه. آقا کسرا. چرا تموم نمیشه؟ آره به گا بریم. من یه چیزی میاد تو صورت. اصلا نگران نباش داداش. من اینجا. سگ پرید قلبم درد گرفت ناموسا. ولی کاش به جای سگه روح میذاشتن. روح خیلی بالاتره. صدا میاد. اسم میکنم تو لوپ گیر افتادیم. ای واش. حسم به قرار نبود اینجوری. اون کلیده چرا
اینقدر فانه این داشت به نظر یه همچین صحنه‌ای بزنم رو تامنیل چه اتفاقی میفته؟ بی‌ناموس احتمالاً از یوتیوب بند میشی. خولی داداش این چیه گذاشتی؟ این گیم واقعا از شروعش منطقی بود، منطق رو به ما هدایت میکرد واقعا. تش نمیدونم اون سگ و اون یارو چرا با هم پیوند خورده بودن، ولی خب به عنوان مثلا برای چند دقیقه واقعا خوب بود و واقعا میدونم لذت برده باشم. یه مقدار ترسیدم راستش اگه بخوای، ولی خب در کل داشت. ولی من واقعا حس میکنم پیشرفت کردم تو این قضیه و کمتر میترسم.